So this evening's class is on funding your business. با عرض درود و احترام، جلسه امروز در رابطه با تامین نمودار منابع مالی کسب و کار خودتون هستش. There are lots of different ways to fund your business. So what I'm going to tell you is just a description of a different type of way to do it, and then some of the pros and cons with each one. راه‌های زیادی هست که منابع مالیتون رو تامین کنین و اون چیزی که امروز ما می‌خوایم بررسی کنیم یه توضیح کلی در رابطه با موارد پایگی و اساسی تامین نمودار منابع مالی هستش و شما میتونین به صورت دقیق‌تر اونا رو جستجو کنید. Realistically, though, when you do start your business, you won't just use one of these. You'll use a combination. اگه واقع بین باشین وقتی که شما بیزینستون رو شروع میکنین اینجوری نیست که فقط یه دونه از این موارد رو استفاده کنین. معمولا چند تا از این موارد رو با هم ترکیب میکنین و به صورت ترکیبی از اون استفاده میکنین. So the first one that we're going to talk about is bootstrapping. اولین موردی که میخوایم در موردش صحبت کنیم bootstrapping هستش. Bootstrapping is very common. It's when you use your own money until your customer sales are high enough to make a profit. bootstrapping یه مورد رایجی هست که معمولا شما با پول خودتون شروع میکنین و از پول خودتون استفاده میکنین تا مادامی که اون کار شما، اون درآمد شما به حدی برسه که بتونه منابع مالیتون رو تامین کنه. So a lot of times someone who's bootstrapping their business will also work a full-time job and then just run their startup part-time. خیلی وقتا پیش میاد اونایی که بوتسترپینگ رو انجام میدن به این صورت هست که یه کار تمام وقت دارن در کنار اون و از درآمد اون استفاده میکنن برای راه اندازی این کار و به صورت پاره وقت اون رو شروع میکنن. So these funds come from your personal savings, a low or no interest credit card, which you do want to be careful with because if you have a high interest credit card and the business doesn't pan out, that could be very risky. این منابع از پسندازهای شخصی تامین میشه، از منابع اعتباری با سودای کم تامین میشه، از وام ها هستش و یا به صورت ساده اون پول مورد نیازتون رو از سرمایه گذارهای دیگه سعی میکنین دریافت کنید. And then you're basically gaining money without the help of a venture capitalist or angel investors. به این صورت تحسین میکنم خودمو به این صورت هست که بدون اینکه از هیچ سرمایه گذاری استفاده کنین شما اون درآمد، اون منبع مالی اولیه رو تأمین میکنین از جیب خودتون و بدون سرمایه گذار. So a lot of times you'll just start out bootstrapping and then as you're scaling your business and it gets much larger, then you'll look for venture capital or an angel investor. And then because you've been running your business for maybe months, maybe years at that point, you're able to be like, this is why I'm a good investment. پیش میاد که شما به صورت بوتسترپینگ به قول معروف خودکفا اون رو شروع میکنین و وقتی که اون شغل شما رشد میکنه، اون بیزینس رشد میکنه و جوری هست که میشه به قول معروف به شاخ و برگ داد، سرمایه گذار پیدا میکنین و از اونا کمک میگیرین از نظر مالی و به خاطر اینکه این مدت حالا کوتاه یا طولانی این کار رو انجام دادین میتونین برای سرمایه گذار توضیح بدین که چرا این کسب و کار خوبی هست و میتونن سرمایه گذاری کنن. So there are two main stages of bootstrapping. First would be seed money, and that would be using your personal money to start the business. دو تا مرحله اصلی بوتسترپینگ داره. اولیش اینه که منبع مالی آغازین رو با استفاده از پول خودتون استفاده کنین و شروع کنین. And then the second is customer funded money. و مورد بعدی از اون درآمدی که از مشتریان میگیرین اون کار رو انجام بدین. So you reach this stage when your customer sales are equal to that of your business. So you're no longer withdrawing from your own personal savings to get your business off the ground. You're able to fully fund yourself. این مرحله دوم که
منابع مالی از جانب درآمدهایی که از مشتریان هست زمانی اتفاق میفته که شما فروشتون به یه حدی میرسه که با میزان نیاز شما برابری میکنه و معمولا دیگه نیازی نیست از جیب خودتون خرج کنین و اون درآمدی که بوده از مشتری رو خرج به قول معروف بیزینستون میکنین و این یه چرخه اتفاق میفته. So pros of this is if you do opt for an angel investor or venture capitalist, sometimes you can end up losing some of your control in your startup. And additionally, they can say, like, they get to say in important business decisions. It's not just you who has control anymore. So because you're self-funded, you have full control. از مزایای این از این بخوایم استفاده که بخوایم بیان کنیم بوتسترپینگ این هست که به خاطر اینکه خودتون دارین سرمایه گذاری میکنین، سرمایه گذار خارجی ندارین، هیچ کنترلی از دست نمیدین. چرا که اگر اشخاص دیگه بیان سرمایه گذاری کنن رو بیزینس شما، یه سری از کنترل‌ها دست شما خارج میشه و یه سری تصمیمات اونا به قول معروف سهیم میشن تو گرفتنش. And then a con is if you don't succeed, you've used your personal savings, and you could end up in a substantial amount of debt. و معایبی که داره به خاطر اینکه شما از جیب خودتون همه هزینه کردین، اگر به هر دلیلی این کار موفق نشه شما یه ضرر خیلی بزرگی رو شاملتون میشه و اینکه همزمان امکان این وجود داره که یه بدهی درشتم به حسابتون اضافه بشه. Then to avoid like the personal risk of like investing all your money and it failing, what you can do is just start your business as a side hustle while you work your normal 9-to-5 job, and then only like scale your business as you're able to financially do that. Like don't take any huge risks necessarily early on, just kind of grow as you do naturally. برای اینکه از این ریسک خیلی بزرگ جلوگیری کنین، خیلی بهتر این هست که کارتون رو به صورت پاره وقت شروع کنین، اینجوری که شما کار خودتون رو داشته باشین، کار اصلیتون رو، و این کار رو به عنوان شغل فرعی در نظر بگیرین یواش یواش تا به قول معروف روی غلطک بیفته و وقتی که دیدین 100% رو اون کار سوارین و تسلط کامل دارین و درآمد خوبه، اون موقع تمام وقتتون رو بذارین که دردسرهای دیگر نداشته باشین، ریسک بزرگی هم نخواد بپذیرین. Next is a government loan. مورد بعدی وامای دولتی هستش. Okay, so a government loan involves submitting an application, and then if this is successful, then you'll be assessed for your loan based on how strong and viable your business plan is and whether or not you can afford the loan and repayments. به این صورته که شما یه سری فرم درخواست رو ارسال میکنین، اگر تایید بشه بعد برمیگردن مقیاس گیری میکنن، اندازه گیری میکنن، ببینن چقدر اون ایده کاریتون رو قابل اعتماد و قوی هستش و با توجه به اون یه وامی رو برای شما مشخص میکنن که در نهایت باید اون رو باز پرداخت کنید. And then if approved, you're able to borrow between 500 pounds and 25,000 pounds, although the average loan is about 7,200 pounds. و اگر این درخواست شما تایید بشه یه چیزی بین 500 پوند تا 25,000 پوند رو شما میتونین دریافت کنین از طریق این وام، ولی خب اوریج اون وامایی که پرداخت میکنن 7,200 هستش. And then once you receive a loan, you're invited to 12 months of one-to-one mentoring. و وقتی که شما وامتون رو دریافت میکنین به مدت 12 ماه شما جلسات مشاوره فردی رو خواهید داشت. So you get a fixed interest rate with no fee for paying back the money early. اوکی. به این صورت هست که شما یه سود ثابت دارین و هیچ هزینه اضافی نیاز نیست پرداخت کنین اگه بتونین اونو قبل از زمان موعود به قول معروف تصفیه حساب کنید. And then most businesses, or not most, sorry, most offer a first-rate business advice/mentoring service, which includes support with business plans and cash flow forecasts. و معمولا به این صورت هست که مشاورهای اولیه و یا جلساتی رو براتون
میذارن که اونجا براتون توضیح بدن، بهتون کمک کنن تو اون برنامه‌ریزی بیزینستون، تو اون پیش های لازم جهت گردش منابع مالیتون بهتون کمک میکنن اون چیزایی که با تهیه کنید رو، اون کاغذبازی ها رو آماده کنید. So, I mean, it's really just like mentorship that you otherwise would have to seek out independently on your own if you are just solely bootstrapping. But with this, like it is provided, so that's a definite difference. And you should consider which do you personally need with the stage of business that you're currently at. این به این صورت هست که حالا یه سری مسائل قانونی رو که باید شما مد نظر قرار بدین، یه سری برنامه‌ریزی که باید انجام بدین رو که به صورت معمول اگه موارد دیگر رو استفاده کنین باهاش نمیاد، یعنی که خودتون باید جداگونه اون رو انجام بدین به تنهایی. دولت بهتون این مزیت رو میده که بتونه بهتون راهنمایی بده، اشخاص حرفه‌ای بیان براتون توضیح بدن که چه کار باید بکنین، چه مراحلی نیاز هست طی بشه و باید شما ببینین با توجه به اون مرحله‌ای که بیزینستون هست آیا شما به این موارد نیاز دارین یا نه و به چه صورت. With this, you have to pay your loan back in 1 to 5 years, but 5 at the latest. از معایبی که میشه نامبر اینه که شما باید وامو برگردونین، یعنی به طور کامل پرداخت کنین بین 1 تا 5 سال. And then you could end up in debt if you're not making your repayments on time. و اگر اون هزینه‌های ماهیانه‌ای که باید پرداخت کنین اگر به موقع پرداخت نشه، اقساطتون به موقع پرداخت نشه، ممکنه دوباره یه بدهی بزرگ داشته باشین. So next, we talked about government loans. Now we're talking about bank loans. مورد بعدی درخواست نمودن وام بانکی هستش. So bank loans are very traditionally popular funding routes for most startup entrepreneurs. وامای دولتی معمولا خیلی رایج بین اشخاصی که کارآفرین هستن، از بانک وام میگیرن. Many banks will allow you to borrow up to £100,000 with up to a 20-year repayment term. خیلی از بانک‌ها به شما این اجازه رو میدن که تا سقف 100,000 پوند از اونا وام بگیرین و توی بازه زمانی 20 ساله نهایتاً اون رو باز پرداخت کنید. And then for smaller loans, you can even take a 6-month grace period or like repayment holidays, I guess how they say it in the UK, so that you can set up your business and get it running before paying anything back. و برای وام‌های کوچک به این صورته که شما میتونید یه بازه 6 ماهه رو بدون پرداخت هیچ هزینه‌ای از بانک وقت بگیریم، به این صورت که شما شغلتون رو شروع میکنین، اون وام رو گرفتین ولی خب هیچ به قول معروف اقساطی نمیدین برای 6 ماه، اقساطتون از ماه هفتم شروع میشه. And depending, like with some loans, you still do have to pay like interest even if you are in a grace period. So that's another thing to note. حالا بستگی داره به بانک، ولی خب معمولا شما یه مبلغ سود نیاز هست که پرداخت کنین حتی تو اون بازه 6 ماهه. Okay, so when applying for a bank loan, you can apply for a much larger loan with a bank as opposed to government schemes. از مزایای درخواست نمودن وام بانکی این هست که میتونین یه مبلغ بزرگتری رو به قول معروف بیشتری رو درخواست بدین اگه بخواید مقایسه کنین با وامای دولتی. You also have a longer repayment term on larger loans and a low interest rate. و همینطور شما یه بازه زمانی طولانی تری دارین برای باز پرداخت و همینطور سودش خیلی کمتر هستش. And then the cons are that you could end up in debt if you're not making your payments on time. و مسلما یکی از معایب اینه که شما ممکنه دوباره بدهکار بشین اگر اقساطتون رو سر موقع پرداخت نکنید. Next is a small business grant. مورد بعدی کمک‌های مالی هست که برای بیزینس‌های کوچیک ارائه میشه. So some businesses are eligible for grants awarded by the government to certain UK small businesses. بعضی از بیزینس‌ها داخل انگلستان به قول معروف
واجد شرایط هستن که این کمک مالی رو از دولت دریافت کنن. And to receive this, you might like your business must be necessary to supporting the local economy in a specific area. و برای اینکه شما بتونین این وام‌ها رو، کمک‌های مالی رو دریافت کنین، باید اون بیزینس شما برای حمایت اقتصادی محلی اون محدوده خاص ضرورت داشته باشه. So pros of small business grants is that you don't have to pay them back, which is incredible. یکی از بهترین مزایای کمک مالی از برای کسب و کارهای کوچیک اینه که شما نیازی نیست اون رو پرداخت کنی، که این یه چیز فوق‌العاده‌ای هستش. Sometimes they'll match with a percentage of your own funds to help you boost like your launch for your startup. So they're like, hey, if you can raise, this would be just a small amount, but if you need $5,000 or $10,000 to launch your business, you have 5,000 ready. Okay, we'll match that and give, and like then you have enough to start your business. بیشتر مواقع اینجوری هستش که میان بررسی میکنن ببینن چقدر شما سرمایه تونستین جمع آوری کنین یا اینکه شروع بکنین و اون مابقی رو یا هم اندازه همون رو به شما میدن که برای شروع کار به قول معروف یه حمایتی باشه. And like the reason you'll still have to raise like 50%, they don't just give it all to you, is because they want to see that you are personally invested in whatever business that you're doing. You're able and willing to fundraise or use your own money to get to that point. و دلیل این که میان یه نصف اون مبلغ رو میدن، نصف دیگر رو شما باید تهیه کنین، این هست که میخوان ببینن شما واقعا به قول معروف تعهد کاری دارین و تلاش میکنین که تو سمت برطرف کردن نیاز مالیتون قدم بردارین. Now, some cons of this are like I said, your business has to be meeting a specific need in your community. So if your community doesn't necessarily like have an opportunity for your business, honestly, this is a con, but it could be a pro, because if there's no need for your business in your community, you might be better served in a different community. But like they won't give you the grant if there's no need for you. از معایب شما میتونین شاید فرصتی برای بیزینس شما یا محل کار شما در دسترس نباشه، یعنی که اون کمک مالی به شما تعلق نگیره و قبل از درخواست نمودن اون کمک مالی شما نیاز هستی سری منابع مالی دیگه‌ای برای خودتون داشته باشین که بتونین اون رو انجام بدین و همینطور نیاز هست ضرورت شما برای اون محدوده کاری مشخص باشه، یعنی که کاری که میخواین ارائه بدین، اون سرویسی که میخواین ارائه بدین یه چیز ضروری باشه. And then, I mean, they say this is a con, but I already did kind of explain this, is that you need funding from elsewhere before you can get considered for a grant and for them to like match you. But I mean, the reason that's positive for them is it shows that you've put initiative into getting it. So I wouldn't say that's as much a con as it is just on par for the course. همونجوری که گفتم یکی از معایب این هستش که نیاز هست یه مبلغی داشته باشین. حالا به نظر یکی از معایب میاد، ولی خب من توضیح دادم تو قسمت مزایای این یه جورایی به قول معروف منطقی هست. شما باید این مبلغی رو تهیه کنین، نشون بدین میخواین کاری رو شروع کنین و اونا اون ما و تفاوت رو و اون مبلغ متقابل رو بهتون تقدیم میکنن. Next is crowdfunding. مورد بعدی سرمایه‌گذاری جمعی هستش. So there are tons of websites that have popped up in recent years that are there to help entrepreneurs raise money in a non-traditional route instead of applying for a bank loan. توی چند سال اخیر وبسایت‌های زیادی هستن که برای کارآفرینان طراحی شدن، مشغول به کار هستن که سعی میکنن اون روش‌های سنتی رو پشت سر بذارن و به جای کمک گرفتن وام از بانک به قول معروف یه جوری اون سرمایه رو از جاهای دیگه تأمین کنن. Sometimes with these, the people that donate, they charge them like a 7% fee on whatever they donate, so that like the website itself is able to make money.
And so sometimes that can be frustrating for people donating where they're like, now I have to pay a little bit more. But overall, pretty easy to use. گاهی اوقات این اتفاق میفته که اون اشخاصی که مبالغی رو پرداخت میکنن برای راه اندازی بیزینس باید یه مبلغ سود رو هم پرداخت کنن که این خیلی به قول معروف منصفانه نیست، ولی خب اون چیزی که هست که وبسایت میتونه یه درآمد کوچکی در کنار این داشته باشه. The one that I've personally used is GoFundMe. اون وبسایتی که من خودم به شخصی استفاده کردم GoFundMe بوده. But yeah, so this allows you to raise finances by asking a large number of people each for a small amount of money. این به این صورت هستش که از اشخاص درخواست میدین مبالغ کوچکی رو برای جمع‌آوری یه منبع مالی کوچیک. And this can be in return for certain benefits, such as early access to the products that they're helping to fund before they're released to the general public. And then it's also an agreement that the debt will be paid back with interest. این میتونه به ازای یه سری امتیازات خاص باشه، از جمله دسترسی به محصول قبل از اینکه به صورت عمومی به دیگران ارائه بشه، یا یه قرارداد بین اشخاص که اون مبلغ دریافتی یه به قول معروف سود کوچیکی بهشون باز پرداخت بشه، یه قول قرار بین خودتون هستش. So popular ones in the UK include Crowdcube and UK crowdfunding. یکی از محبوب ترین داخل انگلستان کراودکیوب و کراودفاندینگ هستش. So before you use any of these, just make sure you understand what will be required of you using the service. Like again, GoFundMe takes, I think, like a 7% fee just so that they can keep their business up and running, like the platform that's used. So just make sure you understand that before you use it and like all of the things associated with it. قبل از اینکه از وبسایتی استفاده کنین مطمئن شین تمام اون قوانین و موارد مربوط بهشون رو مطالعه کنین و بدونین که دارین به قول معروف چه چیزی رو تایید میکنین، چرا که گوفاندمی 7% دریافت میکنه. فقط مطمئن شین که میدونین دارین چه کاری رو انجام میدین و چه چیزهایی رو باید برگردونین. So pros is this is the lowest level of risk because you won't be personally investing your own money. از مزایای اون اینه که کمترین ریسک رو داره، چرا که شما از جیب خودتون هیچ چیزی هزینه نمی کنید. The people who invested in your company are also most likely to become your biggest fans. و اون اشخاصی که معمولا سرمایه گذاری میکنن داخل بیزینس شما احتمال اینکه یکی از طرفداران بزرگ اون بیزینس بشن خیلی زیاده. And the reason we talked about this goes back to the marketing class because people want to share about a startup that they may have helped invest in, and this builds excitement on social media or through mouth to mouth, like word of mouth communication. همونجوری که قبلا مثال زدیم به این صورت که وقتی که به صورت ایده‌تون رو به اشتراک میذارین یا اینکه حرف به حرف میشه به گوش دیگران میرسه، این یه جور بازاریابی هست برای شغل شما. So con of this can be with certain websites. This isn't all of them. Like I know GoFundMe is not like this. از معایب به این صورت هست که توی یه سری از وبسایت ها یه مواردی هست که میدونم گوفاندمی اونو نداره. But to receive the funding, sometimes you need to start a target and like when you're going to complete it within the deadline. این مورد به این صورت هست که شما باید زمان مشخص بکنین که تو اون زمان مشخص به قول معروف به اون کاری اون چیزی اون سرویسی که میگین دست بیابین. And then if you don't meet the deadline, you don't receive the money and the money just goes back to the people that donated it. و اگر شما اون زمان مشخص اون سرویس یا اون کار رو ارائه ندین، اون مبلغ به شما داده نمیشه و برمیگرده به اونایی که اومدن سرمایه گذاری کردن، این که مبلغی رو پرداخت کردن. Now this means that you may have to restart your campaign all over again. این به این معنا میتونه باشه که شما باید همه این کارا رو دوباره از اول شروع کنید. And then
yeah, again, you're obligated to give the investors and like keep investors informed on any delays in delivering what you've promised, and then return the money to them if you fail to meet the deadlines. و دوباره باید تاکید کنم که شما موظف هستین که هر تأخیری، هر اتفاقی که بیفته که در اون زمان مشخص شده تاثیر بذاره، باید به سرمایه‌گذاران اعلام کنین و دوباره اگر موفق نشین تو اون زمان مشخص کار رو انجام بدین، اون مبالغ برمیگرده به سرمایه‌گذارا و شما چیز دریافت نمی‌کنین. Now, some of the logic behind this is part of why it's like it's a con, but it makes sense. Is like these websites are fairly new in the investing world. They want to make sure they're not hosting any sketchy material. این به این صورت هستش که یه منطق پشت این هست و میخوام مطمئن بشن هیچ چیز غیر قانونی یا هیچ چیز غیر منطقی رو شما اونجا نمیخواین انجام بدین. Like people could potentially be using these sites to just steal money from people, or like, so this is why they have these kind of checks and balances, is to ensure that doesn't happen. شاید بعضی اشخاص از این وبسایت ها بخوان استفاده کنن که فقط یه مبلغی رو دریافت کنن و به قول معروف کلاهبرداری انجام بدن و هیچ سرویس و کاری رو ارائه ندن و این موارد هست که مطمئن بشه شما سر تاریخ مشخص اون سرویس، اون کار رو ارائه میدین و اون پول رو دریافت میکنین. So yeah, just count the cost before you use it. Like whether it's just understand the risks associated with everything. اون مواردی که به این نوع سرمایه‌گذاری مربوط میشه رو مد نظر قرار بدین، هزینه‌هاشو مشخص بکنید و بعد اقدام به انجام به قول معروف درخواست سرمایه‌گذاری کنین به این صورت. And then for securing an investment, you could be eligible for government venture capital schemes such as Seed Enterprise Investment Scheme. و مورد بعدی ایمنسازی سرمایه‌گذاری هست که شما شاید برای طرح سرمایه‌گذاری خطرپذیر از جانب دولت واجد شرایط باشین که یکی از مواردش بخوایم مثال بزنیم میشه بذر سرمایه‌گذاری، همون شروع هست. This allows you to attract investment, and then the rules for applying is that your business must be small to medium sized. این به شما کمک میکنه که اون سرمایه و قوانین لازم رو جذب کنید و بتونین و اون چیزی که نیاز هست، بیزینس شما باید کوچیک باشه یا حد متوسط، نمیتونه بیزینس بزرگ باشه. It must be permanently established in the UK. نیاز هست در کشور انگلستان مشغول به کار بکنه و اونجا به صورت دائم باشتش. It must be part of a qualifying trade. نیاز هست که واجد شرایط باشه. You need to plan to spend the investment on a qualifying trade. شما یا اینکه قرار بر این باشه که شما اون سرمایه رو برای یک کار واجد شرایط استفاده بکنین. And that just means like something that the investment firm or scheme has said, like, this is what we'll invest in. That's what that means. به این معنا که حالا به این صورت که بهتون گفته میشه ما برای این موارد شما رو واجد شرایط میدونیم، به شما این مبلغ رو پرداخت میکنین و شما اون کاری که ارائه میدین بر اساس اون چارچوبی که بهتون میدن هستش. And then you can't be listed on a recognized stock exchange at the time of investment. شما نمیتونین در بورس سرمایه به قول معروف اسمتون لیست شده باشه، اون کاری که میخواین شروع کنی یه چیزی نباشه که توی بورس باشه. And then you can't be being controlled by another company. و شما نمیتونین به واسطه یه شرکت دیگه کنترل بشین. And then for securing an investment, you also are allowing individuals to buy and hold new shares, bonds, or assets over a specified time. برای این مدل سرمایه گذاری که ایمنسازی هسته، شما باید به اشخاص این اجازه رو بدین که توی بازه زمانی به خرید سهم یا بخشهایی از اون کار شما، اون خدمات شما اقدام کنن. And then there are websites specific
to helping entrepreneurs do this in the UK. و دوباره یه سری وبسایت هایی هست که برای کارآفرینان انگلستان طراحی شده که کارش فقط همین هستش. These people who are angel investors are typically already successful business people in their own right. و معمولا اون اشخاصی که میان سرمایه گذاری میکنن تو این مدل اینجوری هست که اشخاصی هستن که از شرکت های موفق میان پایه‌گذارای شرکت های موفق هستن. They've founded their own business at some point and they're looking to invest in and build a relationship with other entrepreneurs for a certain percentage of their business's profits. به این صورت هست که اونا برای کار خودشون سرمایه گذاری کردن، موفق شدن و حالا میخوان با کارآفرینای دیگه در ارتباط باشن، به این صورت که یه مبلغی از سود رو از درآمد اون کار رو به قول معروف باشون شریک میشن و در اون کار سرمایه گذاری میکنن. And for securing investment, pros of this is depending on the scheme or investor you choose, you could raise between 150,000 pounds to 12 million pounds. حالا تو مزایای اون با توجه به طرح سرمایه‌ای که شما دارین میتونین یه چیزی بین 150,000 تا 12 میلیون پوند رو دریافت کنید. A con of this is that your shareholders will have some say in your decision-making process. So back to like the Shark Tank or Dragon's Den example, if you're getting an investment from a loan shark for a certain percentage of equity in your company until that loan is paid back. از معایب اون این هست که سرمایه‌گذارا حق تصمیم گیری دارن و تو تصمیم گیری ها دخالت میکنن و یه جورایی کنترل شرکت رو از دست میدین، به این صورت که اگر سرمایه‌گذاری بیاد موقع سرمایه‌گذاری کنه شاید یه بخش رو بخواد به اسمش بزنین یا اینکه متعلق به اون شخص باشه تا مادامی که شما اون مبلغ رو برگردونید. So one example that you could, and like this would all depend on your contract with your investors, but sometimes people will be like, I'm going to give you a $1 million loan, and then I want 30% stake in your company until you pay back that $1 million loan. And then after you pay it back, they might go back to like 10% in your company. به عنوان مثال شاید یه شخص بخواد سرمایه گذاری کنه، با توجه به اون شرایطی که داره بهش 1 میلیون پوند موقع معروف مبلغی پرداخت بشه، ولی خب به ازاش 30% اون کار رو باید به نام شخص ارائه کننده بزنه تا اینکه اون 1 میلیون رو پرداخت کنه و وقتی که اون 1 میلیون رو پرداخت کرد شاید برگرده روی 10%. این یه جورایی به قول معروف یه سود خیلی زیادی رو باید بدیم که این مبلغ رو دریافت کنیم. And then another con is that you're just letting go of some control in your company. و همونجوری که گفتم یه سری کنترل‌های شرکت رو از دست میدین، چرا که سرمایه‌گذارا دارن به قول معروف تو اون شریک میشن. Another way you can do it is by asking friends and family. یکی از موارد دیگه میتونین استفاده بکنین برای منابع مالیتون که از خانواده و دوستان بپرسین، درخواست کمک کنید. Often your family and friends are going to be your biggest supporters. و بیشتر مواقع این اتفاق میفته که خانواده و دوستان از بهترین حمایت کننده های شما میشن. And so they'll be more than happy to lend you some money and help fund your business. And then they also won't be super like stingy with like wanting the interest back right away. و بیشتر اوقات اینجوری است که اونا خیلی تمایل دارن که به شما کمک کنن و به قول معروف برات سود زیاد بهتون فشار وارد نمیکنن و تو اون زمان باز پرداختم یه خورده به قول معروف امکان خطاتون میتونه بیشتر باشه. So pros, people are more willing to help with funding when they're family. They won't ask for a lot of interest. They're more patient than banks and professional investors. از مزایای اون میشه نام برد، میتونین اون مبلغ رو برای شروع ازشون کمک کنین، برای شروع ازشون بخواین و اون مبالغ رو معمولا سود زیادی ازتون نمیخوان یا اصلا سودی نداره
و خیلی صبورتر از بانک‌ها و سرمایه‌گذارا هستن برای باز پرداخت. Cons of this though is it is extremely difficult to go into business with your family. و از معایب اون اینه که خیلی خیلی سخته که بخوایم وارد بیزینس بشین با خانوادتون. If the business were to go under, which like again, it's a high possibility that that could happen. Because your family relationship is also there, depending on how it ends, it could very much sour the relationship you have with those family members. اگه به هر دلیلی اون کار ناموفق باشه، به خاطر اینکه خانواده هستن و یه سری ارتباطات هست، میتونه نتیجه اون به قول معروف تلخی بین افراد و یه سری شکست های روابط باشه که زیاد جالب نیستش. And then a top tip is if you have a business plan at the ready, have a multi-page explanation that's very in-depth, as well as a 1-minute elevator pitch so that you can explain your idea either way. و در نهایت اون نکته اساسی که میخوام بیان کنم اینه که اگر طرح تجاری خودتون رو آماده دارین، یه سری صفحات از توضیحات دقیق و عمیق رو آماده داشته باشین که بتونین ارائه بدین. بیشتر از اون حتی برین و حداقل 1 دقیقه صحبت پرمحتوا در رابطه با کارتون داشته باشین که انگیزه برانگیز باشه، میزان انگیزه رو بیشتر بکنین که اونا بخوان سرمایه گذاری بکنن، تشویقشون بکنه. The idea behind an elevator pitch is like if you were to be in an elevator with the top CEO of a company and you had the opportunity to like tell him about your business and the time that it takes to get from the bottom floor to the top floor, could you do it in a minute and explain what you do, how you do it, and why you're different than everybody else, and just the opportunity associated with it for that person? دلیل این که بهش میگن صحبت بالا برنده اینجوری است که اگر شما بخواید با یک کمپانی بزرگ صحبت بکنین و اون رئیس کلشون به قول معروف هماهنگ کننده همه چیز داخل آسانسور باشه با شما، از زمانی که وارد آسانسور میشین تا اون جایی که به طبقه مورد نظر برسین معمولا 1 دقیقه بیشتر نیست. باید ببینین توی 1 دقیقه میتونین اون شخص رو قانع کنین که ایده شما ایده خوبیه و قابل سرمایه گذاری هستش. And then like if they're intrigued by that 1-minute elevator pitch and they're like, I'd like to talk further, do you have any more information? Boom, business plan, you hand it to them, you're good to go. و اگر احیانا شما موفق باشین تو اون فاصله 1 دقیقه‌ای صحبتتون اون شخص رو کنجکاو کنین که از شما بخواد اطلاعات بیشتری بپرسه، به قول معروف اون صفحات و اون توضیحات دقیق رو در دست دارین و میتونین بهشون ارائه بدین و میتونین اینجوری یه قدم بزرگ تو شروع کارتون بردارین. And then, I mean, definitely already have your business plan written before you consider investment, because when you understand your business plan and the strengths and weaknesses of your business, you're able to identify what type of funding might be best for your business based off the needs that you have. و اینکه دوباره تاکید میکنم حتما طرح تجاری کار خودتون رو داشته باشین، نوشته مکتوب، چرا که وقتی که اون رو مینویسین مزایا و معایبش رو میتونین بررسی کنین، نقاط قوت و ضعفش رو پیدا بکنین و با توجه به اونا ببینین چه نوع به قول معروف منبع مالی سرمایه گذاری به درد کارتون میخوره و طبق اون پیش میرین.